سلام، خیلی خوش اومدین به چنل پریا سل. من پریا هستم، کارشناس علوم سلولی مولکولی. امروز یک ویدیو هیجان انگیز داریم در مورد وازلین که یکی از کاربردی ترین و در دسترس ترین کرم های موجود در مارکته و میخوایم با هم در مورد کاربردهای فوق العاده این کرم بی‌نظیر صحبت کنیم. پس با من همراه باشید. وازلین از مشتقات نفته و وقتی که برای اولین بار از این محصول رونمایی شد اینقدر استقبال از این ماده زیاد بود که حتی به صورت خوراکی هم از اون استفاده می‌کردن. اولین خاصیت وازلین چرب کنندگی فوق‌العاده اونه. وقتی که از این کرم روی پوستتون استفاده میکنین باعث میشه که یه سد دفاعی محکم اونجا تشکیل بشه و این سد دفاعی مانع تبخیر آب اون ناحیه میشه. و به خاطر همین خاصیت عایق بندی که داره میتونیم بگیم که وازلین یکی از بهترین کرم‌های چرب کننده بدن هست، چون که هم ارزونه و همه جا در دسترسه. کاربرد بعدی وازلین برای مواقعی هست که میخواین کاری رو روی پوستتون انجام بدین ولی اون کار رو میخواین در نواحی خاصی انجام بدین. همونطور که تا الان دقت کرده باشین موقعی که میخوایم موهامون رو رنگ کنیم مقداری از وازلین رو روی پیشونی یا روی گوش‌هامون میزنیم که پوستمون رنگ نگیره. حالا دقیقاً همین کار رو موقع استفاده از محصولات پوستی میتونیم انجام بدیم. مثلا وقتی که میخواین از محصولی استفاده کنین ولی نمیخواین که اون محصول به اطراف چشمتون یا اطراف دهنتون برخورد کنه، توی این مورد هم میتونیم از خاصیت عایق بندی فوق العاده وازلین استفاده کنیم. کاربرد بعدی وازلین اینه که میشه از اون به عنوان لیپ بالم استفاده کرد. هم میتونین توی این مورد از وازلین به تنهایی استفاده کنین، هم میتونین که از لیپ بالمتون استفاده کنین و بعد از اون روی اون وازلین بزنین، به خاطر اینکه وازلین به موندگاری بیشتر لیپ بالمتون کمک میکنه. و حتی میتونین از وازلین به عنوان کرم دور چشم استفاده کنین. وازلین به تیرگی دور چشم و اینا کمکی نمیکنه، ولی به خاطر همین خاصیت عایق بندی که داره کمک میکنه که شما از خشکی چشم در امان باشین. کاربرد بعدی وازلین اینه که اگر شما خشکی شدید توی دست و پاتون دارین و برای درمانشون دارین از کرم هایی که حاوی اوره هستن استفاده میکنین، روی کرم هایی که دارین مصرف میکنین میتونین وازلین بزنین، چون که وازلین توی این مورد مثل پانسمان قوی عمل میکنه، هم باعث عایق به اون منطقه میشه، هم باعث این میشه که موادی که استفاده کردین نفوذپذیری خیلی بیشتری داشته باشن. کاربرد جذاب دیگه وازلین رو که احتمالاً تا الان شنیدین اینه که وازلین باعث موندگاری بیشتر عطرهاتون میشه. پس برای این کار میتونید مقداری وازلین رو به مچ دستتون و گردنتون بزنید، بعد از اون عطر رو توی این نواحی اسپری کنید که این کار باعث موندگاری چند برابری عطرها میشه. همینطور این کار برای کسایی که پوست حساس دارن هم خیلی مناسبه، به خاطر اینکه توی این مورد وازلین مثل یک عایقی بین پوست شما و عطر عمل میکنه و باعث کاهش واکنش پوست شما میشه. پس با این کار هم عطر رو موندگار کردین، هم حساسیت رو کاهش دادین. مورد بعدی اینه که خیلی از آرایشگرها میان از وازلین به عنوان یک پرایمر استفاده میکنن و اینو میگن که استفاده از وازلین زیر آرایش باعث این میشه که آرایش خیلی بهتر روی پوست بخوابه. به خصوص در مواقعی که میخوایم چشم رو آرایش کنیم وازلین میتونه یک زیرساز آرایشی بسیار خوب باشه. مورد بعدی اینه که وازلین توی ترمیم زخم‌ها بسیار فوق‌العاده عمل میکنه. برخلاف تصوری که خیلی از مردم دارن اینکه زخم باید هوا بخوره تا بهتر ترمیم بشه و برعکس این باوری که وجود داره رطوبت‌رسانی به زخم کمک بسیاری میکنه به اینکه زخممون جوش بخوره. پس اگر زخمی دارین میتونین از وازلین به عنوان مرطوب کننده این ناحیه استفاده کنید. وازلین توی این مورد هم زخم رو رطوبت‌رسانی میکنه، هم مثل یک سد عمل میکنه و مانع ورود باکتری ها و میکروب ها به زخم میشه. حتی میتونین از وازلین توی سوختگی ها استفاده کنین. البته نه سوختگی های حاد که روزهای اولش هست. وقتی چند روز از سوختگی گذشته اون وقتی که وازلین به ترمیم پوست بعد از سوختگی کمک میکنه. پس اگر بخوام جمع بندی کنم وازلین یکی از بهترین مرطوب کننده هاییه که میشه برای پوست لب، پوست دور چشم و حتی کل صورت استفاده کنیم و حتی برای ترمیم زخم و سوختگی ها میتونه خیلی خوب باشه و حتی برای بیس آرایشی هم میتونه گزینه مناسبی باشه. و هر جا که خواستین نفوذ یک ماده رو بیشتر کنین یا محصولی استفاده کردین و میخواین تاثیرگذاری بیشتری داشته باشه میتونید از وازلین استفاده کنید. اگه این ویدیو براتون مفید بود چنل رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی هم براتون نمایش داده بشه. تا ویدیوهای بعدی خدا نگهدار.